امت محمد امت واحده، ان هذه امتکم امت واحده. اختلاف نکنید. تو روش دعوت اشکال نداره، اما دور خودتون خط نکشید. یکی میگه من تبلیغی ام، یکی میگن من سلفی ام، یکی میگن اخوانی ام، یکی من صوفی ام، یکی من فلانم. فمن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمین. محرم و نامحرم ایجاد نکنید، به هم دیگه رحم بکنید. این اختلاف‌های کوچک کوچک و بزرگ نکنید. بذار از همدیگه استفاده ببریم. من از برکات شما، شما از برکاتی که خدا به من داده. از همدیگه حسنات کسب بکنیم. انسان مؤمن وظیفشه که از حسناتی که خدا بهش داده به برادرش بده، نصیحتش بکنه، خدمتش بکنه، احسان بهش بکنه، یه چیزی یادش بده، کمکش بکنه، اونم دعای خیرش بکنه. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. به کسی که در روی زمین رحم بکنید تا اون کسی که در آسمان شما رو رحم بکنه. و سوم این که این امت وسط اعتدال و کذالک جعلناکم امة وسطا. اینا اوصاف پایداری و ماندگاریه.